در زمستان سرد تورن 1889 نیچه تنها بود. خیابان‌ها یخ زده بودند و ذهن او مثل آتش می‌سوخت. در آن روزها چند نامه نوشت، نامه‌هایی که بعدها گفتند فلسفه غرب را لرزاند. او دیگر فیلسوف خشک نبود، بلکه انسانی بود که فکرهایش داشتند به اشک تبدیل می شدند. در یکی از نامه‌ها به ریچارد نوشت: دیگر با واژه‌ها حرف نمی‌زنم، با موسیقی سخن می‌گویم. گویی صدایش از دل خاموش خدایان برخاست، خدایانی که خودش نابودشان کرده بود. کمی بعد به لوسالمه، زنی که هم عاشقش بود هم از دستش گریخت، نوشت: عشق را درک کردم اما نتوانستم زندگیش کنم. در آن لحظه فلسفه شکست، چون اولین بار واژه‌ها درد را فریاد زدند. نامه‌های نیچه دیگر اندیشه نبودند. او در میان کاغذها خود را دیونیسیوس و مصلوب نامید. دو چهره در یک روح، یکی سرمست از زندگی، دیگری قربانی حقیقت، و همین تضاد تمام فلسفه اش بود. رقص میان شادی و رنج. روزی در میدان تورین نیچه اسبی را دید که شلاق می‌خورد. ناگهان دوید، سر اسب را بوسید و گریست. کسی که سالها از ضعف و احساس گریزان بود در برابر درد یک حیوان فرو ریخت. بعد از آن همه چیز ساکت شد. هیچ کس صدایی نشنید. ذهنی که جهان را به چالش کشیده بود در خاموشی مهربان فرو رفت. سالها گذشت تا این نامه‌ها پیدا شدند، نوشته‌هایی لرزان با خطی که میان عقل و رویا می‌رقصید. جملات کوتاه اما تند مثل تب. اینها فقط نامه نبودند، اعلام تولد فلسفه‌ای تازه بودند. فلسفه‌ای که میگفت خرد بدون احساس کور است. نیچه با این نوشته ها نشان داد که اندیشه میتواند شکست بخورد، اما از دل شکست معنا زاده می شود. او همیشه می گفت حقیقت را باید با خون نوشت و در آخر واقعا نوشت. خون ذهنش شد جوهر فلسفه. نامه های تورین امروز مثل آینه اند که انسان را نشان می دهند. ضعیف، عاشق، جستجوگر. نیچه در پایان زندگی دیگر علیه خدا، اخلاق یا جامعه نجنگید، بلکه فقط می‌خواست عشق را بفهمد. شاید همین فهم ناقص ارزشش از تمام کتاب‌های دنیا بیشتر باشد. وقتی آخرین نامه را امضا کرد، نوشت: دیونیسوس سخن میگوید، و شاید همان لحظه بود که سکوت تاریخ شروع شد. چون بعد از نیچه هیچ اندیشمند دیگری نتوانست با آن عمق، با آن جنون از درون خود حرف بزند. نامه‌های او هنوز می‌درخشند، نه به خاطر فلسفه، بلکه چون یادآورند که انسان حتی در جنون زیباترین موجود دنیاست.